درود و وقت بخیر خدمت همه شما بینندگان عزیز. خانم و آقایان شبتون بخیر باشه. من علی مهربانی هستم. چهارشنبه شب 27 خرداد در خدمت شما هستیم با یک برنامه دیگه از سری مجموعه برنامه‌های وطن و امشب می‌خوایم با دو مهمان بسیار گرانقدر و ارزشمندی که داریم به این بپردازیم نقش ما مردم ایران چی هستش در آینده. اخبار رو داریم دنبال می‌کنیم، داریم می‌بینیم که خبرهایی به بیرون غیر رسمی یا رسمی داره درز میکنه از توافق، از مفاد قرارداد توافقی که بین ایران و آمریکا نوشته شده، واکنش اسرائیل چی هستش و شاید آخرین خبرها صحبت‌های ترامپ باشه. اما به دور از همه این اتفاقات مهمترین نقش ما مردم داخل ایران داریم. ما افرادی که داخل ایران حاضر شدن برای اون امید و رویایی که داشتن 18 و 19 دی به خیابان بیان و هزاران نفر جانشون رو فدای کشورشون کنن، جانشون رو برای فردای بهتر بکنن. زندگی در جریانه، اما ما فراموش نخواهیم کرد. اگر میخندیم، اگر مسافرت میریم، تفریح میکنیم، این دلیل نمیشه که ما فراموش کرده باشیم. من برنامه‌های قبلی هم گفتم مشکل جاییه که ما میایم نشون میدیم داخل ایران هیچ مشکلی نیستش. جایی مشکل که ما میایم ارجحیت‌ها رو و اولویت‌ها رو جابجا می‌کنیم. طبق خواسته جمهوری اسلامی شاید ناخواسته داریم بازی می‌کنیم. میگیم همه چی داخل ایران خوبه. این یه مشکل خانوادگی، حرفایی که پروپاگاندای جمهوری اسلامی میزنه. ما خودمون حلش می‌کنیم. چه صحبتی، چه حل کردنی؟ سالها فقط قتل، تجاوز، سرکوب و اعدام و آزار و اذیت بوده جواب جمهوری اسلامی به اعتراض مردم داخل ایران. اما متوجه این نشده که اتحادی که مردم با هم بهش رسیدن، قدرتی که مردم ایران شاید سالها فراموشش کرده بودن، بار دیگه سیاهی و پلیدی رو از روی کشورمون برخواهد گذاشت. بریم سراغ بحث امشبمون. من قبلش دوست دارم مهمانان عزیزمون رو بهتون معرفی کنم. سرکار خانم سوده شرحی، خیلی خوشبختیم که شما مهمان برنامه ما هستید. خوش اومدید سرکار خانم. بار اولی است که من با شما دارم اجرا میکنم. من یه بایوگرافی خیلی کوتاه ازتون دوست دارم به مخاطبین بگم. سال 1382 فعالیت حرفه‌ای خودتون رو توی تئاتر شروع کردید و دقیقاً 12 سال بعد شما جایزه بهترین بازیگر نقش زن در تئاتر رو در جشنواره فجر بردید با در واقع تئاتر جنایت مکافات و همینطور سال 1398 یه تصمیمی گرفتید شما که فکر میکنم تاثیر بسیار بزرگی گذاشت. حالا بهش خواهیم پرداخت، بیشتر بازش میکنیم و شما کنار ما هستید امروز. و همینطور امشب ما شایان ترابی عزیز رو داریم، تحلیلگر سیاسی و بلاگر که این روزها فعالیت ایشون در سوشال مدیا بسیار دیده میشه چون صدای مردم هست، چون دقیقاً همون چیزی که صدای مردم داخل درون قلبشون هست، اون چیزی که میخوان به خارج رسیده بشه. شایان عزیز تو همین راستا داره قدم برمیداره و مردم هم لذت میبرن، ویدیوهاش دیده میشه. خب من به رسم ادب اگه اجازه بدید با خانم سوده شرحی عزیز شروع میکنم. اینکه اول دوست داشتم قبل از اینکه به موضوع بپردازیم، سال 1398 شما بعد 4 سال که خب میدونم به اوج فعالیت هنری خودتون به افتخارات و دستاوردهای بزرگی رسیدید و اصطلاح خودمونی بگم به گل کارتون، نتیجه زحمات تلاشتون رو داشتید بیشتر میدیدید، کارها بیشتر دیده میشده، اما به یک باره تصمیم میگیرید که مقابل جمهوری اسلامی بایستید و صدای مردم باشید. میخوام از این تصمیم برامون بیشتر بگید و چی شد که به اینجا رسیدید. بعد از این ورود میکنیم به موضوعی که برای برنامه امشب در نظر گرفتیم و من سوالاتم از شما دو بزرگوار میپرسم. خیلی ممنون، مرسی بابت وقتی که به من دادید. من اول سلام میکنم خدمت بینندگان عزیز و خدمت آقا شایان. خیلی خوشحالم از آشنایی با ایشون. ببینید، من سال 98 تصمیم گرفتم که به قول شما بعد از اینی که به نظر میرسه در کشورهای دیگه که وقتی یه نفر خب اهدافش رو دنبال میکنه و بعد میرسه به اونجایی که هدفش بوده، میرسه به اون هدفش، لااقل نزدیک میشه به اون هدفش. و خب اتفاق خیلی بزرگی هم بود در زندگی من، چون من در بخش بین الملل با کارگاه‌های خارجی مقایسه شدم. یعنی تئاتر فجر اینطوری بود اون موقع که الان هست،
اینطوری بودش که از کشورهای دیگه کارهای بسیار عالی می اومدن و خب ما همه با هم دیگه مقایسه می شدیم و خب اتفاقی خب برای من افتاد. ولی متاسفانه در ایران یه همچین اتفاقی نمیفته که شما وقتی که به هدفت میرسه فکر کنی که خب از این به بعد میتونم یک شرایط دیگری داشته باشم. همه چیز بسیار سیستمیه و در مورد تئاتر هم همینه و اصلا اون قسمتشو بذاریم کنار که من خیلی نمیخواستم در سیستم وارد بشم. سال 98 اتفاقی افتاد که من دقیقاً سر یه اجرایی بودم به اسم فرانکنشتاین که فکر میکنم همه بشناسن، یک رمان معروفه. در سالن اصلی تئاتر ما اجرا میرفتیم که اون اتفاقات 98 افتاد که اتفاقاتی نبود که اصلا دیگه بشه چشم پوشی کرد ازش. یعنی اول بنزین گرون شد، بعد مردم تو اینترنت قطع شد، بعد مردم تو اعتراضات کشتن و واقعا شاید مثلا دانشجوها قبلش یک اعتراضی میکردن و یه سری توی مثلا گروهکای خاصی آدم میگفت خب دارن این اتفاقا میفته، ولی اینجوری دیگه مردم تو خیابون کشتن، بعد هواپیما رو زدن، بعد هزار یک اتفاق افتاد که من تصمیم گرفتم که فکر کردم که دیگه ایران جای ماندن نیست و من باید بزنم بیرون و مهاجرت کنم. و خب وقتی هم مهاجرت کردم خب فضای کار برام خیلی راحت‌تر شد از این بابت که خب دیگه اولین اتفاقی که برام افتاد که بدون سانسور میتونم بخونم، میتونم بازی کنم و میتونم اگر قرار باشه صدای مردم باشم بدون سانسور و بدون نگرانی اینکه خب اذیتم بکنن از یک کشور دیگه این کارو بکنم. بسیار عالی. و حالا یک مسیر پرتلاطمی رو طی کردید و فعالیت‌های هنریتون رو همچنان ادامه دادید. من فکر می‌کنم از سال 1401 بسیار شما بعد از اتفاقی که تو جنبش زن زندگی آزادی و قتل حکومتی مهسا امینی رخ دادش فراتر و گسترده تر شد. حالا در مورد این موضوع صحبت میکنیم. من میخوام بیایم رو موضوع امشبی که ما انتخاب کردیم. دو بحث متفاوت هست از دو دیدگاه و نگرش متفاوت و سال اول هم میخوام در مورد موضوع امشب از شایان عزیز بپرسم. شایان جان، خب الان بولترین مهمترین اخباری که ما داریم میبینیم اخبار توافق هستش، تعارف نداریم و بعضیا این نگرش رو دارن که خب دیگه همه چی تموم شد، دیگه جمهوری اسلامی نفس راحت میکشه و داریم میبینیم تو سوشال مدیا مردم به این اشاره میکنن دوباره جمهوری اسلامی میخواد قتل عام کنه، کشتار کنه، فشار از روش برداشته میشه و ما مردم هستیم و اینا. اما وقتی به قشر جوان نگاه میکنیم یکم این برداشته متفاوته. یعنی قشر جوان انگار میگه اتفاقا الان نوبت ما میشه، الان فرصتی هست که ما میتونیم بیشتر و بهتر برای اون خواستمون که بهاهای سنگینی رو تا به الان براش دادیم براش قدم برداریم و به اون سمت حرکت کنیم. میخوام تحلیل خودتو بدونم و تو این راستا میدونم ارتباطات و پیغام‌های زیادی هم از داخل ایران داریم میگیری، برامون تشریح کنی و بعد بریم سراغ ادامه بحثم. من عرض سلام و ادب و احترام دارم خدمت شما علی جان و سوده خانم عزیز، مهمان عزیزتون و بینندگان شبکه 7. حقیقتش بخواید من فکر میکنم الان خیلی از ما ایرانی ها، حالا چه داخل کشور چه خارج از کشور، خیلی احساساتی با این موضوع برخورد میکنیم که حالا چون توافق شده همه چی تموم شده، در صورتی که قبل از این ما باید یه موضوع یادمون باشه که رئیس جمهور آمریکا آقای ترامپ رئیس جمهور آمریکا، نه کشور ایران، نه مردم ایران. و قطعاً و 100% طبیعت سیاست اینه که هر رئیس جمهور و سیاستمداری به فکر منافع کشور خودشه. تا یک جایی منافع کشور آمریکا و مردم آمریکا با مردم ایران همسو بود. و من به عنوان یک کسی که اینجا سیتیزن هستم، هم در آمریکا زندگی میکنم، این رو متوجه میشم وقتی توی جامعه میرم، حتی توی خرید میرم، این صحبت ها رو میشنوم که وظیفه مالیات دهندگان آمریکایی نیست که بخوان برای مردم ایران رژیم رو عوض کنن. و ما باید متوجه این موضوع بشیم اگر جایی هم با ما همسو شدن به خاطر منافع کشور خودشون بوده که به منافع مردم ما گره خورده بوده. و انقلاب یک چیزی نیست که بخواد یک شبه اتفاق بیفته. من مثال قشنگی رو میخوام بزنم از شاه عزیزمون رضا پهلوی. شاه ایران 47 سال داره میجنگه. قطعا توی این 47 سال خیلی اتفاقا افتاد در کشور ایران، ولی شاه تسلیم نشد، زانو نزد
و من فکر میکنم ما باید از رفتار شاه یاد بگیریم. ما برای این راه کشته دادیم، خون دادیم و نمیتوانیم، وظیفمونه که اجازه ندیم احساسات بر ما غلبه کنه و خون جاویدناممون رو یادمون بره. یک مثال، یک حرفی وایرال شده بود تو فضای مجازی که میگفتن توافق بشه یا نشه، هر اتفاقی که میخواد بیفته شما رفتنی هستید. و من به نظرم الان باید برگردیم به اون موضوع که ما مردم ایران وظیفمون چیه. من شاید باورتون نشه ولی هزاران پیام از ایران به من گرفتن که برای من پیام دادن که ما واقعا ناامید شدیم، دیگه راهی نمونده، حتی ترامپ هم نتونست جلوی اینو وایسه، در صورتی که به قول خود در جان این پروپاگاندای جمهوری اسلامیه و جمهوری اسلامی از اتحاد مردم میترسه و اگر ما این اتحاد رو بتونیم شکل بدیم مطمئنا هیچ دولت و کشوری تو دنیا نمیتونه جلوی ما وایسه. من از همینجا به تمام مردم ایران اعلام میکنم که رئیس جمهور آمریکا منافع کشور خودش رو در نظر میگیره و قطعا نمیاد تا برای ما انقلاب کنه و شاه ایران رو بیاره بگه بفرمایید این انقلابتون، این شاهتون. و امیدوارم که این منشمون رو عوض کنیم. قبول دارم حرف تو و میخوام همین سوالو به نوع دیگه از خانم شرحی عزیزم بپرسم. خب سالها به مردم شاید از بیرون ایران گفته میشد، به مردم تحمیل میشد که تغییر از بیرون اتفاق میفته، حالا تحریم، فشار سیاسی اقتصادی، جنگ یا توافق، اینا باعث میشن حکومت بره. اما به نظر شما نسل جدید هم منتظر تصمیم قدرت‌های خارجیه یا نه باورشون به خودشونه، به دیدگاه خودشونه؟ حالا من چرا خانم شرحی عزیز بیشتر اون نسل جدید دارم صحبت میکنم، نه اینکه مخاطب ما بیشتر نسل جدید باشن. واقعیت اینه نسل جدید هم زیاد سمت سیاست نمیان، هدفشون رو میدونن کجا باید برن، زندگیشون رو انجام میدن و بهاشون هم برای اون هدف میدن. به خاطر اینکه نیروی محرکه هر انقلابی نسل جوان اون کشور هستش و مهمترین عامل هستش، در کنار حالا نسل‌های دیگه‌ای که تاثیرگذار هستن. بله سوالم بفهم. آره میخواستم سوالم اینو بپرسم، شما فکر میکنید که، دوباره دارم تکرارش میکنم، که نسل جوان منتظر نیروی خارجی میمونه از نظرتون یا خیر خودشون باورشون رو دارن، رویاشون رو دارن، یا اینکه فکر میکنن خودشون میتونن ایران آینده رو بسازن، یا نه میگن همونطور که شایان جان گفتش یه سری از افراد امیدشون بر پایه اینه که آمریکا، اسرائیل، کشورهای دیگه حالا بتونن حکومت رو تغییر بدن؟ بله خب من فکر میکنم که ما این سوال رو جوابش رو یه کوچولو گرفتیم. تمام، اگه نخوام بگم تمام، ولی بیشتر این جاویدنامایی که جاویدنام شدن نسل جدید ما بودن و قبل از اینی که اصلا فکر کنن که امریکای قراره بیاد یا کسی از بیرون قراره ما کمک کنه، اومدن تو خیابون و تمایزشون رو با نسل‌های گذشته نشون دادن. به نظر من چیزی که در نسل جدید تغییر کرده و شاید هنوز در من حالا نمیدونم شایان جان چه نسلی هستن، من مال دوران دهه 60 هستم و خب جزو نسل قدیم به نسبت این نسل محسوب میشم. ماها انقدر شجاع نبودیم اندازه این نسلی که هستن، علاوه بر اینکه خانواده هامون هم حتی فکر میکردن که بهتره که جلوی ما رو بگیرن، علاوه بر اینکه به هر حال جمهوری اسلامی هم انقدر پرده ها رو پاره نکرده بود. ولی این نسل تکیه‌ای بر خودش داره که به نظر من تمایزش با بقیه نسل‌هایی که در ایرانه اینه و نسل جدید به نظر من متوجه شده که هیچ کس دلسوزتر از خود ایرانی برای ایرانی نیست و درسته که کشور دیگر ممکنه به ما کمک کنن، ولی همونجوری که شایان جان گفت هیچ وقت کشور دیگه، همه کشورها، ما خودمونم همینیم. ما حتی خودمون اگه به نسبت افغانستان، همسایه ها، ترکیه نگاه کنیم، ما هم اول منافع خودمون رو در نظر میگیریم. یه خانواده اول منافع خانواده خودش رو در نظر میگیره، بعد میره حالا همسایه ها. به خاطر همین قطعا من فکر میکنم که مخصوصا نسل جدید با کاری که کردن اونطور اومدن تو خیابون و در 2 شب میتونم بهتون بگم که همه ما میدونیم که بزرگترین اعتراض و اعتصاب رو در این چند سال اخیر از خودشون نشون دادن. بنابراین نه، نسلی هستش که متفاوته و من فکر میکنم که خیلی به بیرون نگاه ندارن، خیلی بلوغ متفاوتی نسبت به نسل‌های گذشته دارن.
آره سند حرفتون. ما الان از یک جوان بپرسیم داخل ایران دغدغه توافق ایران و آمریکا رو بیشتر داری یا مشکلات زندگی خودتو، قطعاً به اون میپردازه تا اینکه بخواد بگه اصلا شاید بگه که اهمیتش برای من خیلی آنقدر نیستش. من فکر میکنم حالا دیدگاه شخصی ما بیان میکنم، فکر میکنم خورده‌ای که مردم ایران نسبت به ترامپ دارن و رویه‌ای که داره میره، خب ما یادمون نمیره اون روزی که گفت مردم به خیابان‌ها بیایید، ساختمان‌های دولتی خود رو تسخیر کنید، کمک در راه هستش. و این صحبت شد، صحبتی بود که شما تو حرفتون گفتید مردم به فراخوان ترامپ نتانیاهو به خیابان نیامدن، مردم منتظر این اتفاقات نبودن، منتظر جنگ نبودن، خودشون بودن که این تصمیم رو گرفتن، اما خب به هر حال حساب باز کردن. و ما البته نمیدونیم، شاید تو آینده، چون توافقی هم نیستش که بگیم پایداره، میتونن دو طرفش متحد بمونن. حالا من جلوتر میرم سوالامو میپرسم. آخرین خبرهای امروز هم ببینیم آخه ترامپ هم غیر قابل پیش بینیه، جوری که صحبت می‌کنه من فکر نمی‌کنم هیچ کسی تو خود کاخ سفید هم بتونه پیش بینی کنه قدم‌های بعدی ترامپ. بارها بوده ما فکر می‌کردیم توافق شده، با اینا زد و بند دارن میکنن، فرداش جنگ شده و بالعکسش الان داره اتفاق میفته. اما اینکه شایان جان، من می‌خوام این سوال ازت بپرسم. خب جمهوری اسلامی همیشه رو اختلافات درون اپوزیسیون خارج از کشور حساب باز کرده و ما تعارف نداریم، اختلاف هست، بوده و هست تو اپوزیسیون. نمیدونم این مشکل چه جوری باید حل بشه، نمیخوام ازت روی این قسمت الان فوکوس کنیم، اما داخل ایران هم الان شکاف بزرگه، شکاف عظیمیه. یعنی حامیان تندرویی که برای سالها و 47 سال اون لقمه‌ای که جمهوری اسلامی ایدئولوژی که بهشون داده رو مصرف کرده و حالا انتظار ادامه دادنشو داره. وقتی یک شبه میبینه که دشمنی که حالا برای سالها صدای نحسش هستش دیگه، دشمن به ما میگفت، همونو میان باهاش خب توافق دارن میکنن، خب چی میشه؟ و جا میخورن و انتظارات دارن. من میخوام بپرسم الان برای جمهوری اسلامی اختلاف خارج از اپوزیسیون ایران بیشتر دردسر ساز میتونه باشه یا اختلافی که اتفاقا تو حامیان حکومت هست، درون داخل کشور هستش، بخش عموم مردم، اکثریت مردم که تکلیفشون مشخصه، اصلا نیاز نیست در موردش بحث کنیم، کاری ندارم با جمهوری اسلامی. بله، به نظر من همینطوری که گفتی ترامپ غیر قابل پیش بینیه، فکری که من دارم، نظری که من دارم اینه که یکی از هدفهای ترامپ از توافق این بود که دولت ایران دچار یه جنگ داخلی بشه و قسمت تندرو بیاد و غلبه کنه بر مردم ایران. و من نظری که دارم اینه که عرضم به حضورت علی جان، 47 سال جمهوری اسلامی توهم قدرت به طرفداراش داده بود. چند بار علی خامنه‌ای اومد گفت اگر اسرائیل غلطی بکنه ما حیفا و تل‌آویو رو با خاک یکسان میکنیم. جمهوری اسلامی توهم قدرت داشت و وقتی که یکی که طرفدار جمهوری اسلامی و 47 سال با این توهم زندگی کرده، واقعا براش سخت اینو بپذیره، در صورتی که اون واقعا یک توهم بوده. الان ببینید امروز قالیباف یک صحبتی کرد، گفتش که من تو شبکه خبری داشتم میدم، گفتش که الان موقعی که باید به اقتصاد مردم برسیم، ما باید آدم‌ها رو از پای لانچرها بیاریم این و چی میشه که بعد از 47 سال جمهوری اسلامی به قول خودشون خیلی زیرکانه، که اصلا زیرکانه نیست، خیلی زیرکانه میخواد جهتش رو عوض کنه. ولی من از همینجا به طرفداران جمهوری اسلامی و خود آقای قالیباف میگم مردم ایران دیگه گول شما رو نخواهند خورد. شما 47 سال مردم ایران رو بازی دادید با توهم قدرت. اون وعده هایی که میدادید پس چی شد که ما میزنیم، ما فلان میکنیم، ما بیسار میکنیم؟ شما توهم قدرت داشتید و قطعا شما هم دیدید توی ویدیوهایی که اخیراً اومده بیرون که طرفداران جمهوری اسلامی میرن و میگن قالیباف فراخچو باید اعدام کنیم. بله، بخشتون رو. بله. این وعده ها چی شد؟ مردم ایران، من از اینجا بهتون میگم تمام این وعده ها تو خالیه و صحبتی که دیگه هست علی جان الان بحث بقای جمهوری اسلامیه. اعتراضات قبلی بحث اعتراض بود فقط، ولی مردم در دیما 18 و 19 رفتن که انقلاب کنن، نرفتن تا اعتراض کنن. اگر یکی از این جاویدنام ها
زنده بشه و بیاد به ما بگه که هدف من چی بوده، به نظرتون چه جوابی میده؟ میگه من میخواستم اعتراض کنم فقط؟ قطعا میخواسته انقلاب کنه اون آدم. و الان جمهوری اسلامی بحث بقاشه و همه ما میدونیم وقتی بقای جمهوری اسلامی میاد وسط، دیگه براش خودی و غیر خودی فرق نداره. اون تیری که تا دیروز به سمت مردم عادی رفت، مخالفان جمهوری اسلامی، امروز هم میتونه شلیک بشه به سمت طرفداران جمهوری اسلامی. فرقی براش نداره. آره تو صحبتت گفتی دیگه، گفتی که قالیباف گفته الان اون کسی که پشت لانچر بوده حالا الان باید بیاد فعالیت اقتصادی کنه. خب داره با همون طرز تفکری که پشت لانچر بوده میاد فعالیت اقتصادی کنه. ما بعد فکر کنم 60 خورده روز بودش که فرمانده سپاه آقای قانی اومده بودش، داشت مصاحبه میکرد با در واقع مدیای جمهوری اسلامی صدا سیما و میگفت که دوباره زمان بازسازی حماس رسیده. یعنی اینا که تغییر نمیکنن، اینا که طرز تفکرشون، ایدئولوژیشون تغییر نمیکنه، باز هم پولی آزاد بشه. مگه رشد اقتصادی با رانت و فسادی وجود داره قراره سر سفره مردم بیاد؟ مگه قراره خرج مردم بشه؟ نه، قراره خرج حزب الله بشه، حماس بشه و درصد کم میشن وارد ایران بشه که اونم با بعد از دزدی و هر چیزی فقط باعث تورم میشه. خانم سوده عزیز، من میخوام اینجوری بپرسم. ببینید ما نسل جوان رو قبول داریم و میدونیم، ثابت هم کردن که جمهوری اسلامی بزرگترین قدرتش، بزرگترین اهرمش توی جامعه برای کنترلش همیشه ترس بوده و این ترس در نسل جوان، شما مثال هم زدید، چه دهه 50 تا دهه 60، من متولد دهه 70 هستم، تو خود ما هم ترس کمتر بوده به نسل‌های گذشته، اما مقایسه که میکنم باز ما ترس داشتیم نسبت به نسل 80 و 90 دهه‌های این دوره. حالا صحبتی که من و سوالی که میخوام ازتون بپرسم، بیاریم تو قسمت هنر، فعالیتی که شما دارید انجام میدید توی چند وقت اخیر، چند سال گذشته، حالا بازه زمانیشو من نمیگم برای 2-3 سال گذشته، یکم بیشتر، ولی به خصوص این مدت، شما فکر میکنید این ترس در هنرمندان هم شکسته شده یا نه؟ یعنی ما وقتی نگاه میکنیم به فعالیت‌های هنرمندانی که حالا مثل شما یا تصمیم میگیرن همکاری نکنن و مجبور میشن کشور رو از کشور خارج بشن، یا هنرمندانی که از قبل از اون حالا داخل کشور بودن، میان رویه فعالیت هنریشون رو به هنر اعتراضی تبدیل میکنن. آیا فکر میکنید اونجا هم یک ترسی، یک تابویی شکسته شده، یا خیر هنر میگه نه ما هنر هستیم، بحثمون جداه، وارد سیاست نباید بشیم؟ این صحبتی که خیلی از افراد مذهبی میگن مسیحی باید بشینه، به ما میگی آقا شما باید بشینید دعا روزه کنید. میگیم اون جای خودش، ولی مگه میشه از جامعه نباشیم؟ مگه میشه صدای مظلوم نباشیم؟ مگه میشه آگاهی نیاریم؟ امید و اتحادی که داریم و در موردش صحبت نکنیم؟ ببینید، ترس که همیشه وجود داشته، همچنان هم وجود داره. همونطوری که خودتون میگین، این اصلا یکی از بزرگترین حربه‌های جمهوری اسلامی بوده همیشه. منتها در مورد حالا هنر و دارین از من میپرسی در مورد هنرمند، مخصوصا بچه‌هایی که ایران هستن، بله اصلا به نسبت گذشته خیلی تغییر کرده. ما همین الان میبینیم حتی از همون جنبش زن زندگی آزادی یه سری اصلا از بازیگرامون ممنوع کار شدن، خانوما حجابشون رو برداشتن، همچنان تا همین الان ممنوع کار هستن. و خب طبق خبرهایی که من از ایران دارم، بیشتر بچه‌های تئاتر، اونهایی که نمیخوان مجوزی رو از وزارت ارشاد بگیرن، بیکار شدن. خیلی هاشون توی مثلا میرن تاکسی تلفنی هستن یا اصلا شغل‌های دیگه رو انتخاب کردن. بعضی از بچه‌ها هم هستن که حالا به هر شکل دیگری اعتراض میکنن و نشون میدن. ببینید تو ایران خب بسیار کار سختیه که شما بخواید اعتراضتون خیلی خیلی مستقیم باشه. یعنی حالا حتی همین خانمایی هم که این کار کردن فقط حجابشون رو برداشتن، خیلی نتونستن حرف ترسناکتری بزنن، چون به هر حال بسیار شریر ایران دیگه، یعنی دولت ایران بسیار شریره و 1000 تا بلا سر آدما میاره. و خب به نظر من ما الان چند دستگی توی هنرمندا داریم. یه سری هنرمندا هستن که مشخصن اصلا میرن این مجوزشون از وزارت ارشاد میگیرن، دوست دارن اصلا سیستم، به قول خود شما میگین آدم میگه فصل هستن. بله خودشون هم میگن اصلا، یعنی نمیخواد که ما بگیم پشت سرشون حرف میزنیم یا داریم قضاوتشون میکنیم. یه سری هنرمندا هستن که بیرون هستن راحت‌تر فعالیت میکنن، ولی یه سری هنرمندا که بسیار این قشری که میگم زیاد هستن، به قیمت بیکار شدن این ترس رو گذاشتن کنار
مثلا سال 98 وقتی که من اومدم بیرون، اصلا ما چرا اومدیم بیرون؟ برای خاطر اینکه وقتی که داشتیم اجرا می‌رفتیم جشنواره فجر بود و ما کارمون میتونست اجرا بره توی جشنواره. ما گفتیم که آقا وقتی که شما هواپیما رو زدیم ما چه اجرایی بریم؟ من و همسرم ممنوع الکار کردن. خب بعد ما فکر کردیم که خب ما دوباره در ایران رسیدیم به صفر. خب پس بریم یه کشور دیگه از صفر شروع کنیم. یعنی هر کسی که بخواد یه فعالیت اینجوری هم بکنه که الان بچه‌ها واقعا شروع کردن به فعالیت نکردن و با تمام ترسشون، چون ترس از معاش هم هست دیگه، فقط ترس از جمهوری اسلامی نیستش که ترس از این هستش که شما یا لقمه شبتو داری در بیاری یا نه. ولی بله هنرمندان به نسبت گذشته، چون باز اونا هم از نسل جدیدتر هستن، مقابل این ترس ایستادن و با ترس انجامش میدن. تفاوتی که به نظر من اصلا این نسل داره اینه که اون هم میترسه. اون جوونی که 18 و 19 رفت انقلاب بکنه هم ترسید، ولی با ترس انجام. حالا تو همین راستا ما دوست داشتیم یک موزیک ویدیویی هم از شما پخش کنیم، اما قبل از اینکه بخوایم بریم اونو پخش کنیم و بعد در مورد اونم صحبت کنیم، از شایان عزیز میخوام بحث قبلی سوال جامون تو ذهن من و میخوام مطرحش کنم. شایان ببین، خب گفتیم اختلاف داره نشون میده خودشو و داریم میبینیم هم. حتی شعار میگم آقا باید مرگ بر سازشگر، اعدام میکنید قالیبافو، میگید وزیر امور خارجه رو میگه اعدام کنید، حالا اونی که میاد. اما الان قدرته انگار یه جوری شد که افتاده دست افرادی که قبلا دست افراد تندرو بیشتر بود. الان افرادی که به خاطر بقا مثل قالیباف و امثالش حاضر هستن یه سری سازش ها رو داشته باشن، اونها دارن اون افراد تندرو رو به حاشیه بیشتر میبرن. حالا دارن کنترل میکنن برای این چند روز، ما نمیدونیم در آینده چی میشه. ولی سوال من اینه، این فکر میکنه اگه اختلافات داخل حکومت شدیدتر بشه، مردم از این فرصت استفاده میکنن؟ آیا مردم ایران بار دیگه به خیابان برخواهند گشت؟ نه به خاطر اسرائیل، ترامپ یا کشورهای دیگه، به خاطر خودشون، همونطوری که قبلا این انجام دادن؟ یا نه بعد از اون کشتار مردم ترس فرا گرفتشون، عموم مردم، و تصمیم دارن که بهای کمتری رو بدن؟ تحلیل چیه؟ سوال خیلی قشنگیه. ببینید ما داریم الان با مردمی تو ایران صحبت میکنیم که مردم ایران نه فقط اونهایی که از نظر اقتصادی، من خیلی از افرادی رو میشناسم که از لحاظ مالی ثروت عظیمی دارن ولی اونها هم بریدن. ما با مردمی الان داریم صحبت میکنیم که واقعا دیگه چیزی برای از دست دادن ندارن. ببینید شب اول که شاه ایران فراخوان داد، قطعاً خیلی از جاویدنام ها اون شب کشته شدن. من به عنوان یک اعتراضگر در ایران وقتی میرم این صحنه رو میبینم، شاید شب دوم بیرون نرم، ولی میبینیم که شب دوم خیلی جمعیت بیشتر شد و من احساس میکنم که همونطوری که همه ما میدونیم مردم ایران از مرز ترس گذر کردن. مرز ترس برای قبل از این بود، قبل از اتفاقات دیماه بود. ما خیلی اعتراض کردیم تو ایران قبل از دیماه، یه بار برای گرونی، یه بار برای سکه، خیلی وقتا به خاطر اقتصاد، ولی این بار بحث انقلابه. و من به شما قول میدم که نه فقط مردم ایران بلکه تمام ما که خارج از کشور هستیم، اگر راهی باشه، من بارها اعلام کردم که اگر راهی باشه که بتونید ما رو ببرید توی ایران، ما مردمی نیستیم که بخوایم. یه مثالی هست میگن که خیلی از خارج از کشوریا میشستن اون میشینن خارج میگن لنگش کن، تو برو کشته شو که ما بیام بعدن استفاده کنیم. ولی من به شما قول میدم مردم ما انقدر الان دارای شعور سیاسی شدن. جمهوری اسلامی از مردم ایران 90 میلیون آدم سیاسی ساخت و مردم ایران الان به مرزی رسیدن که دیگه ترس ندارن، دیگه نمیترسن از اینکه برن جلوی گلوله. چند نفر ما ویدیوهاشو دیدیم که رفتن جلوی گلوله با اینکه میدونستن داره شلیک میشه تا کمک کنن به جاویدنام ها. و اگر فراخوانی دیگه ای بشه، من مطمئنم که مردم ایران از جون و دل میرن جلو و اگر راهی باشه تا ما هم بپیوندیم بهشون، مطمئن باشید که لحظه دریغ نخواهیم کرد. و از همینجا به جمهوری اسلامی میگم که هم خودتون میدونید کارتون تمومه، هم مردم ایران. اگر میایید توافق کنید، فکر میکنید که 1 سال 2 سال دیگه به اقتصاد بخواید کمک کنید، ما از خون جاویدنامه‌مون نخواهیم گذشت. ما برای این راه خون دادیم، جوون دادیم و این خشم مقدسمون رو همینجا نگه داریم، مدیریتش کنیم تا جمهوری اسلامی رو بتونیم
از بین ببریم و مردم ایران نفس بکشن. واقعا علی جان مردم ایران خسته‌ان. شاید بارها توی فضای مجازی من دیدم مثلا یک آهنگ داریوشی میذارن توی یک فضای غمگین 30 میلیون 40 میلیون ویو میخوره. مردم ما واقعا خسته‌ان. چجوری باید به شما بگم قبل از این که ما بخوایم از حزب الله حمایت کنیم؟ ما میخوایم زندگی کنیم، ما میخوایم غذایی برای خوردن داشته باشیم. حرفتو خیلی قبول دارم، به خصوص این قسمت آخر. ما یه برنامه برای جام جهانی شروع کردیم به اسم رخکن. مجری برنامه رو یکم فانش کردیم، بعد خیلی داشتیم تجزیه تحلیل میکردیم. ما به احترام جاویدنامه‌ها گفتم هر شب برنامه داشتیم، داستان براشون داشتیم، امروز هم داریم مثل شب‌های گذشته. اما هدفمون اینه که جامعه ما، من که تو قالب مدیا دارم فعالیت میکنم، یکی از رسالت‌های من اینه صدای مردم باشم. خب ما یک شبکه مسیحی هستیم، رسالت اصلیمون مشخصه، توی 24 ساعت میدونیم چی هستش، اما هر شب 45 دقیقه میایم توی این برنامه. نه اینکه تجزیه و تحلیل سیاسی، خب برنامه سیاسی بهتر از ما انجام میدن، واقعیتی، اما میخوایم صدای مردم باشیم و امید اصلیمون بدونیم که به خداوند و خود مردممون هستش. اینو فراموش نکنیم. و در کنار این مردم نیاز دارن برای لحظاتی پای تلویزیون همیشه یه لبخندی روی در واقع صورتشون نقش ببنده، اما اون هم که یک شعور میخواد، یک فرهنگ میخواد، چطور شوخی بشه، چطور انجام بشه. با حرفت خیلی موافق هستم و تحلیل درستی رو داشتی. بریم یه ویدیو کلیپی رو که خانم سوده شرحی عزیز در واقع با صدای قشنگشون اجرا شده رو ببینیم، برگردیم و من سوال آخرم رو از ایشون هم میپرسم. با ما همراه باشید لطفاً. هم سکوت سرزمینم، دل تو کیا شکندن، کی تو رو واره کرد و خونتو کیا سوزوندن، کی با زندون و شکنجه حرفشو رساله میکرد، واسه نسلی که تو رویاش خواب رقص باله میکرد. نسل من نسل غریب است، نسل خشکیدن ریش است، نسل خط خورده تاریخ پشت پا خورده همیشه است. نسل من آبستانه است، بغض دردای وطن بود، زخم آزادی انسان رو تن هم نسل من بود. با ما پر پرواز، در ما پر از رویاست، پر میکشیم از شب، با ما پر از فردا. رو به رومون ترس فردا، پشت سر حسرت دیروز، چی برامون مونده باقی جز یه درد خانمان سوز، جز یه نسل رفته برباد با یه کوله بار تردید، اصلی که دل شوره هاشو از نگاهش میشه فهمید. نسل من نسل غریب است، نسل خشکیدن ریش است، نسل خط خورده ی تاریخ پشت پا خورده همیشه است.
نسل من آبستنه است، بغض دردای وطن بود، زخم آزادی انسان رو تن هم نسل من بود. دیگه از 4 قد مشکی رو تن خاکم کلافم، میخوام از رنگای روشن پیرهنی واسش ببافم. پر پرواز در ما پر از رویاست، پر میکشیم از شب، با ما پر از فرداست. با ما پر پرواز در ما پر از رویاست، پر میکشیم از شب، با ما پر از فرداست. به به، عجب صدایی، عجب هنری واقعا. ما که کلی لذت بردیم. چه سالی سرکار خانم شما این اثر هنری رو واقعا خلق کردید؟ علامت داشتین 1401 بلافاصله بعد 1401. جنبش مهسا. بله. و اول ازتون اجازه میخوام ما بتونیم اینا اگه بهمون اجازه بدید در طول روز هم برای مخاطبین بذاریم، پخش کنیم، به خاطر اینکه بله با افتخار، من که بسیار لذت بردم. حالا یه سوال میخوام بپرسم قبل از اینکه از شما دو عزیز خداحافظی کنم. اگه بخواید یک ترانه‌ای رو همین الان در واقع با حال و روز این روزها بخونید، اون ترانه در مورد خشم خواهد بود، امید، یا اینکه در مورد ساختن آینده ایران؟ فکر میکنید به حال و هوای این روزهای مردم کدوم بیشتر میخوره؟ میدونم سوال سختیه ولی خب فی‌البداهه آره، ولی دوست داشتم بدونم ازتون. من در حال هوای خودم رو میتونم بگم. حال هوای مردمم از کامنت هایی که میگیرم، از دایرکت هایی که میگیرم، حالا هر دورم کلمه رو انگلیسی گفتم، از پیام هایی که میگیرم، حال هوای مردم به نظرم راستش رو بخوایم با تمام این که ما فکر میکنیم که ناامید هستن، خشمگین هستن، که هستن، بسیار دنبال سازندگی هستن. یعنی دلشون میخواد که تمام بشه این دوره و بسازن. اول از در خونه خودشون شروع کنن بسازن و ایران رو بسازن. به خاطر همین اگه من خودم هم قرار باشه که یک آهنگی بخونم یا یک کاری رو بخوام اجرا کنم، نمیتونم بگم اینا از هم اصلا جدا هن. ببینید ما در هر صورت خشم داشتیم که بعد امید به تغییر داشتیم که بعد میخوایم آینده رو بسازیم و ساختن اتفاق بیفته. به خاطر همین برای خودم دوست دارم در مورد سازندگی بخونم، ولی میگم که از فرهنگ ما، از پیشینه تاریخی ما، حالا شما نگاه کنید همین کلیپ، حالا من میخوام راجع به کار خودم بگم، همین کلیپ از تاریخ ایران میگه دیگه. تازه خیلی تاریخ دوری هم نمیره. ولی وقتی ما داشتیم اینو میساختیم داشتیم فکر کردیم که مردم کی قرار نفس بکشن. ولی من الان فکر کنم مردم، یعنی به نظرم میاد تا امروز اینقدر مطالباتشون یک دست نبوده و متحد نبودن. درسته که پروپاگاندای چیز دیگری به ما میگه، ولی نه، مردم بسیار یک دستن و میخوان بسازن. آمین. پس امیدواریم هر چه زودتر هم این کار رو شما در واقع انجام بدید و بسازید با صدای زیبایی که دارید شما و متشکرم واقعا. شایان جان، کلام آخرت با مردم در حد 1 دقیقه تریبون با توجه به زمانمون در اختیار شماست. پیام من به مردم ایران اینه که عقب نریم، کم نیاریم. ما برای این راه خون دادیم، بها دادیم، تاوان دادیم. خیلی از جوانها رفتن و الان چشم جاویدنام ها، چه به داخل چه به کشور خود ایران، چه آمریکا، چه اکثر نقاط دنیا، کسانی که ایرانی هستن و اونجا زندگی میکنن، ما وظیفه داریم. این لطف ما نیست، این وظیفه ما
که صدای مردم باشیم. و یک پیام خیلی کوچیک دارم که الان وقتشه که اختلاف ها رو کنار بذاریم. هر کسی شاه و دوست داره نداره. ما اول وقتی میخوایم یه خونه ای داره آتیش میگیره میخوایم بسازیمش، اول باید آتیش رو خاموش کنیم، بعد به دیزاین خونه فکر کنیم و اول با هم بیایم با اتحادمون این آتیش رو خاموش کنیم. مرسی، ممنونم. ممنون از سرکار خانم سوده شرحی عزیز و شایان ترابی که مهمان برنامه ما بودید امشب. امیدوارم حفاظت خداوند و برکتش با شما باشه. متشکرم. مرسی از شما. زنده باشید. سپاسگزارم. بله، طبق رسم شب‌های گذشته بریم ویدیویی رو ببینیم از داستان یک قهرمان، یک جانفدای کشور و میهن که حاضر شد برای فردای بهتر کشورش جانش رو فدا کنه. بریم ببینیم و برگردیم. فرزند ایران، جانفدای وطن، محمد جهاندیده پاشاکی از لاهی جان، متولد 8 دی 1381 در 19 دی ماه 1404 وقتی که تنها 23 سال داشت و 11 روز از آخرین تولدش گذشته بود، در سراح حافظیه فردیس کرج در پشت فرمان ماشینش از ناحیه سر مورد اصابت گلوله مزدوران جمهوری اسلامی قرار گرفت و پرپر شد. جوانی خوشقد و قامت، خوشخنده، پر از آرزو، 11 روز قبل از رفتنش تولدش را با لبخند جشن گرفت و با خنده های زیبایش گفت سرباز وطن محمد جهاندیده. اما تنها چند روز بعد از این سرباز وطن جاوید نام شد و جاودانه شد. مادرش آرزو داشت روزی دامادیش را ببیند و به جای لباس دامادی لباس سیاه عزا بر تنش کرد و بر مزار فرزندش شیون کرد. خنده های شیرین محمد دیگر در خانه نمی پیچد. رقص و شور جوانیش دیگر دیده نمی شود. جای خالیش هر روز بزرگتر از دیروز است. دوستانش می گویند از شبی که او رفت انگار بدون تو محمد 20 سال پیر شده ای. چگونه می توان با این داغ کنار آمد؟ چگونه می توان باور کرد جوانی که آینده‌ای روشن را در پیش رو داشت، پر از زیبایی، امروز تنها در قاب خاطره ها مانده است و فقط سنگ مزاری سرد از او باقی مانده و خاطره هایش. چه آرزوها که نداشت، حالا تمام آرزوهایش، خاطره هایش برای عزیزانش هر روز زخمی عمیق در روح و قلبشان و فکرشان تکرار می شود. نام امیر محمد در دلها زنده خواهد ماند. جوانی که رفت اما یاد و خاطرش، لبخند شیرینش هرگز فراموش نخواهد شد. روحت شاد، یادت جاوید، محمد عزیز و خوشخنده. بله، روحشون شاد و یادشون گرامی.
قربونتون بشم، فدای چشماتون، ازتون ممنونم که امشبم برنامه ما رو نگاه کردید، اجازه دادید مهمون خانه های شما باشیم. فردا شب رأس ساعت 10 برنامه وطن و ویژه برنامه جام جهانی رختکن با حال و هوایی متفاوت ساعت 6:30 عصر به وقت تهران. لطفا ما رو نگاه کنید و به دوستان خودتون معرفی کنید، ازشون دعوت کنید برنامه رو ببینن. اگه احساس میکنید برای لحظاتی میتونیم خنده رو لب‌ها و صورت شما بیاریم. در پناه خداوند باشید. فعلا.